اول دفتر به نام ایزد دانا، صانع پروردگار حی توانا. اکبر و اعظم خدای عالم و آدم، صورت خوب آفرید و سیرت زیبا. از در بخشندگی و بنده نوازی، مرغ هوا را نصیب و ماهی دریا. قسمت خود می خورند منعم و درویش، روزی خود می برند پشه و عنقا. حاجت موری به علم غیب بداند، در بن چاهی به زیر صخره صما. جانور از نطفه می کند شکر از نی، برگ تر از چوب خشک و چشمه ز خارا. شربت نوش آفرید از مگس نحل، نخل تناور کند ز دانه خرما. از همگان بی نیاز و بر همه مشفق، از همه عالم نهان و بر همه پیدا. پرتو نور سرادقات جلالش، از عظمت ماورای فکرت دانا. خود نه زبان در دهان عارف مدهوش، حمد و ثنا می کند که موی بر اعضا. هر که نداند سپاس نعمت امروز، حیف خورد بر نصیب رحمت فردا.